ای کاش ما به یه آگاهی شعور میرسیدیم که ما مهمان اکوسیستم هستیم. چرا باید صاحبخونه را اذیت بکنیم؟ از بدو خلقت، از قرن حجر تا قرن اتم، به نام اشرف مخلوقات ما همدیگر کشتیم. ای کاش ما مثل کبوتری به دنیا می اومدیم. ارث نزن، جوش نزن، به هر کسی که میرسی شاخ نزن. تا هستی مهمان زمین، نشسته مرگ در کمین. کجای کاری بی خبر، یک قدمیت این سفر. نه چیزی با خود آوری، نه چیزی با خود ببری. دنیا ندارد هیچ وفا، بر خود مکن جور و جفا. میماند این مال و منال، تیره شود حسن و جمال. پژمرده گردد هر گلی، دیگر نبیند بلبلی. وقتی چنین از زندگی، معنی ندارد بندگی.